حتی شغل من کس آرایشگری است در آلمان. جان شغل من کس آرایشگری است و به خاطر از اینکه ما بخوایم مغازه یا دکان باز کنم، بله ما باید ما باید مثلا اول درسش اینجا بخوانم آرایشگری را، و بله وقتی که من درس آرایشگری را خوانده میخوانم، مثلا باید مای خانم‌ها را جور کنیم. در دوران آموزش اجازه نداریم ام. که فقط مردا را درست کنیم، خانم‌ها را بله باید درست کنیم، به حساب آرایششان کنیم، به حساب دست ما کس با مویشان به سرشان میخوره که بخوایم نخوایم. دستکش بپوشید ایراد و داره؟ دستکش بپوشید. دستکش دستکش میشه، مثلا به سر دستکش شستن یا میشه. اگر اگر خانمی میخواید موش درست کنین، احتیاط میخواید بکنید، دستکش بپوشید. بله بله. آره اه، فقط همین رو میخواستم. و دوم یک سوال دیگه که من داشتم، جان الان مثلا میخوایم مایستری خودم که الان درسیم که خلاص شده، کارم که فعلا بله میکنم تا جایی که کوشش کردیم که مثلا کار مردانه انجام بدم به حساب، بله بار به حساب امی کار زنانه رو زیادتر انجام ندم. حالا به بله حساب هم میخوایم کار مایستریش انجام بدم. به حساب به خاطر از اون بازم دوباره باید من مثلا کار خانما رو انجام بدم، به خاطری که من امتحان میتونم در به حساب دمو درست جایی که هستم امتحان از پیش ما بله میگیرم. کسایی که در آلمان باشن میفهمن دیگه. وقتی که امتحان بگیرم مثلا خانم باید تو درست کنی، مویش درست کنی، آرشش کنی، ناخنهاش درست کنی. یک شرایطی داره که باید این مرحله رو بله آدم پیش بره، بغیر از این نمیشه. بود دیپلم هم نمیته برای ما درسته. اجازه دکانچو یک کردن حرجه قبلا برادر نمیده. من. خب یک حرجه به خاطر اون کاری بله که شما انجام میدین. باید مثلا شما یک مدتی ناخن دستای مثلا یک خانمی را یا مویش بله ایناشه، شما اون زمان ببین برادر من، اگر خواستی این کار رو انجام بدی به حد اقلش شما اکتفا بکن تا اون حدی که دیگر از اون کمترش امکان نداره، و بعدش هم دستکش بپوشین. خب بله جسم شما به جسمش نخوره. بله بله. آره آره تشکر بسیار زیاد. و یک سلامت باشی. سوال و دیگه که من دارم. بعدم که مغازه باز کردین دیگه، باز کردین، اون وقتا فقط کارهای مردار انجام میدین، کارهای زنار انجام ندین. بله بله، امیانم فعلا بله دمو کار مردانه است. ما بخوایم مایستریش بله بخونم، بازم در امتحان باید کار زنها رو من انجام بدم. هیچ امکان نداره، به خاطری که درست ما دیپلمش برای من نمیتن، امکانش نیست. به درست او خاطر ما همیشه مرا از وجدان گرفته از قبلم، و همیشه کوشش کردم که دمو دورانی هم که درسشان میخواندم زیادتر کار خانم‌ها رو انجام ندم. اما همیشه رئیس مامورای ما واقعا جنگ کردم. درست